سلام علیکم. احوال شما بچه های خوشگل من؟ امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید. بنده برگشتم با یک اپیزود دیگه از پادکست سلوت ویت سنا بعد از یه غیبت خب خیلی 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 طولانی که حالا در ادامه توضیح میدم که چرا طولانی شد و اینا. ولی تصمیم گرفتم که میخوام برم بیرون الان و میخواستم که حاضر شم. گفتم که بیام با هم دیگه حاضر شیم و با هم یه گپی هم بزنیم و یه کچاپ و یه آپدیتی هم داشته باشیم. خب من امروز که خب شنبه است، احتمالا بخوایم بریم یه وری، یه کار خاص، خیلی کار خاصی یعنی نمیخوایم انجام بدیم، ولی گفتم که حالا یه آرایشی بکنم بعد 100 سال که حالا مثلا یه کمی هم ریفرش بشم و اینا. شماها چطورید؟ امیدوارم که همه چی خوب باشه، خوشحال و سلامت بوده باشید. حقیقت اینه که من خیلی وقته که درست چیزی تو یوتیوب نذاشتم از همون اولی که شروع کردم، یعنی بعد از چند تا اپیزود اول و اینایی که گذاشتم بعد دیگه واقعا نتونستم اونجوری که دلم میخواد فالو بکنم یوتیوبو. خب دلیلش هم خیلی چیزای مختلفیه. اولینش اینه که خب من خودم یعنی فول تایم جاب دارم دیگه، من کار میکنم، بعدش خب بالاخره کارهای خونه هم هست و این توی اینستاگرام هم فعالیتم خب خیلی بیشتر از یوتیوب و اینا و واقعا توی این 24 ساعت روز تایمی پیدا نمیکنم که اختصاص بدم به یوتیوب و بیام ویدیوها رو بگیرم، در صورتی که مثلا آیدیا رو دارم، مثلا لیستش که میخوام راجبش حرف بزنم و دارم، یعنی همه چی آماده دارم واقعا، ولی واقعا تایم پیدا نمیکنم که بیام ویدیوهاشو بگیرم که خب خیلی هم ناراحتم میکنه، به خاطر اینکه مثلا من وقت نمیکنم بیام این کار بکنم ولی کانستنتلی تو ذهنم هست که وای مثلا تو یوتیوب چی نذاشتم، یوتیوبم فلان، یوتیوبم بیسار و خیلی از لحاظ ذهنی درگیرم میکنه. یه بار توی اینستا یه استوری گذاشتم که خیلی هم میپرسیدن که چرا دیگه تو یوتیوب چیزی نمیذاری. اصلا دلیلش به خاطر این نیست که نمیخوام بذارم، یعنی که واقعا وقتشو ندارم و اینکه همزمان جلو بردن همه چیز با هم خیلی برام سخت بود و واقعا از لحاظ منتال هلت و چیزای روحی واقعا تحت فشار بودم دیگه، یعنی اسم می‌کردم که دارم همه کار با هم انجام میدم، به خاطر که حالا جز کار خودم و حالا دیگه کار روزمره تو خونه و بالاخره کارهای عادی زندگی، یه چند تا امتحان و اینا یه بار دیگه گفتم برای حالت مهر نظام مهندسی اینجا که دارم انجام میدم که اونام خیلی وقت گیره و همه اینا در کنار هم واقعا هندل کردنش برام سخته. حالا این یکی از دلیلاش بود. یه دلیل دیگه هم اینه که واقعا یه کمی چیز شدم، یه کمی نه که ناامید شدم و دیسکورج شدم، یعنی یه کمی نمیدونم چه جوری توضیح بدم. بحث اینه که کلن من وقتی که سوشال میدیامو دوباره شروع کردم که خب به پلتفرم اصلی من همون اینستاگرامه، یعنی وقتی که شروع کردم و اینا خب یه سری اکسپکتیشن هایی داشتم، یه سری چیزا مد نظرم بود اینا که اتفاق بیفته و اینا که خب خیلی هم اولش داشت خوب پیش میرفت و مثلا همه چیز اونطوری که دلم میخواست بود. خب بالاخره حالا رشد پیجم مثلا یواش بود ولی خب باز خوب بود برای چیزی که تو ذهنم داشتم و اینا. ولی خب از بعد از یعنی وقتی همه چی اوکی بود تا قبل از اینکه برم ایران که رفتم سفر، تو ایران هم اوکی بود، ولی خب از بعد از ایران که برگشتم، حالا نه که ربطی به ایران داشته باشه، بیشتر از لحاظ زمان بندی میگم، از ایران که برگشتم واقعا پیجم افتضاح شده بود، یعنی و هنوزم هست. این خیلی منو ناامید میکنه، حالا چه تو استوری گذاشتن، چه ریلز گذاشتن، چه پست گذاشتن و اینا خیلی ناامیدم میکنه، به خاطر اینکه قبل از اینکه اصلا برم ایران و موقعی که حتی فالوورای پیجم خیلی کمتر از چیزی بود که الان هست، من خیلی اینگیجمنت هم بیشتر بود، خیلی اینتراکشن هم با فالوورام بیشتر بود، خیلی بیشتر حتی استوریا دیده میشد یا ریلزا دیده میشد و همه اینا و خب خیلی اوکی بودش. ولی مثلا تایمایی بود که مثلا فرض کن من
چه میدونم 14-15 هزار تا فالوور داشتم، ولی استوریام مثلا 7 هزار تا ویو میخورد که خب خیلی خوب بود. بعد خیلی خوشم میومد بخاطر که اصلا هدف اصلی من از دوباره راه انداختن یه پیج پابلیک، حالا جز علاقم به فشن و لایف استایل و اینا، این اینتراکشن با آدمای مختلف بود. و از بعد از که از ایران اومدم اصلا افتضاح شد، یعنی به یه حدی رسیده بود که مثلا بعضی از استوریام مثلا 400-500 تا ویو میخورد، یعنی اصلا خیلی عجیب بود. من گفتم که خدایا مثلا چرا اینطوری اینا. حالا همزمانش میدونم که اینستاگرام الگوریتم خیلی عجیب غریبی داره و هر از گاهی اینا رو عوض میکنه و اینا خیلی داستان درست میکنه، ولی خب دیگه انقدر تفاوت من واقعا چیز نمیکردم، منطقی نمیدیدم. به خاطر اینکه حتی وقتی که توی ایران جنگ بودم و خیلی نگران بودیم و خیلیا اصلا اینترنت نداشتن و اینا، من یادم چند تا استوری گذاشتم که حالا مثلا یه صحبتی کرده باشم راجبش و یه سری چیزا تو ذهنم بود که میخواستم بگم. مثلا تو اون دوران بی اینترنتی و اینا استوریا خیلی مثلا ویو میخورد، پستا خیلی ویو میخورد و من دوست داشتم که این از همین خلاصه خیلی چیز بودم، خیلی اوکی بودش و اینا. ولی از بعدش که برگشتم من اصلا نمیدونم که چه اتفاقی افتاد که پیجم اینطوری شد، ولی اصلا انگیجمنت افتضاحه. یعنی خیلی از دوستان مثلا بعضی اوقات بهم میگن که چرا فعالیتت کم شده، میگم من فعالیتم کم نشده. بعد اونا میگن که اصلا پستات یا استوریات برای ما نمیاد حتی. حالا چه اونایی که تو ایرانن میگن که حالا کسایی که تو ایرانن ممکنه که بیشتر منطقی باشه، ولی کسایی که اینجا هستن هم بهم میگن، مثلا میگن قبلا همیشه استوریات و اینا اولین چیز بود برای ما، به خاطر که خب بالاخره نگاهش میکردیم، فالوش میکردیم و اینا، ولی الان دیگه اصلا اینطوری نیستش. من میتونم که خب خدایا چرا آخه، چرا اصلا باید اینطوری باشه؟ بعد گفتم که حالا نمیدونم، شاید مثلا خب من ایران که رفتم، حالا راجع به ایران هم میخوام صحبت بکنم، ولی ایران که رفتم فعالیتم یه مقداری کم شد که حالا میگم چرا. ولی خب فعالیتی کم بشه ممکنه این تاثیر اینطوری داشته باشه، ولی به این شدت و انقدر طولانی مدت نه، چون من دیگه خب از ایران که برگشتم و دیگه همون موقع مصادف شد با جابجا شدنم و اسباب کشی و اینا، دیگه فعالیتم خوب بود دیگه، شده بود مثل قبل دیگه. چه بسا که من بعدش خیلی بیشتر از قبلا فعالیت میکردم تو پیجم، به خاطر اینکه دیگه برای خودم یه برنامه‌ریزی داشتم و یه هدفی گذاشته بودم که مثلا خب چیکار بکنم و چه جوری دوست دارم پیج رو جلو ببرم. ولی اصلا برنگشت پیج و من هنوزم که هنوزه این داستانه هست و من خیلی واقعا disappointed شدم و حتی چیز کردم، به اینستاگرامم ایمیل زدم، باشم صحبت کردم راجع به این داستان و اینا، ولی خب نتیجه‌ای در پی نداشت و اصلا خیلی آدم دلسرد میشه، به خاطر که خب آدم این محتوا یا هر کانتنتی که بخواد تولید بکنه داره تولید میکنه که با مردم به اشتراک بذاردش یا هر چیزی. میگم برای من فقط اون اینتراکشن با آدما مهم بود واقعا، که خب متاسفانه یعنی خوشبختانه داشتمش حتی با فالوورای خیلی کم، اما کامل از دستش دادم با وجود اینکه فالوورام هم خیلی بیشتر شده بود از اون زمان، ولی اصلا نمیفهمم که مثلا چرا همچین اتفاقی افتاده و اینا. این یه چیزی بود که خب خیلی دلم میخواست یه جوری درست بشه یا مثلا من این کاری از دستم برمی اومد که انجام بدم و اینا، ولی خب متاسفانه اصلا نمیدونم که چرا اینطوری شده و من خب نوع کانتنت هم با قبل هیچ فرقی نکرده، فعالیت هم کمتر که نشده هیچ بیشتر هم شده و اصلا نمیدونم که حقیقتا چرا اینجوری شد. ولی به خاطر همین کلا کمی دلسرد شدم نسبت به سوشال مدیا. نه اینکه حالا ادامه ندم و اینا، ادامه میدم، ولی میخوام بگم که یکی از دلایل اینکه شاید کمترم تو یوتیوب میام همین باشه. یعنی من فکر میکردم که پلتفرم اصلیم که اینستاگرامه که خوبه و اینا، خب یوتیوب قطعا خیلی پلتفرم سنگین تریه و خیلی زمان میبره
که آدم بخواد مثلا توش با مردم آشنا بشه یا هر چیزی. یعنی من اصلا توقع نداشتم که مثلا یوتیوب خیلی مثلا برام یه هوی واو باشه و اینا اصلا. اما چون مثلا تو اینستاگرام خب به نظر خودم در حد خودم داشتم خوب پیش میرفتم، گفتم خب اشکالی نداره دیگه، یوتیوب هم انقدر ادامه میدم که بالاخره بشه همون چیزی که دوست دارم. ولی خب بعد که اینستاگرامم اینطور شد و اینا، این اصلا خیلی حالم گرفته شد، خیلی زیاد. و اینطوری بودم که خب مثلا ولش کن، من همینطوری اینستاگرامم که اینطوری شد، حالا دیگه چه برسه به یوتیوب و اینا. با وجود اینکه مثلا یعنی کسایی که آدینس یوتیوب و اینستاگرام خب خیلی هاش مشترکه، ولی در این حال خیلی هم با هم دیگه فرق میکنن. یعنی ایده هستن که اصلا هیچ کاری با اینستاگرام ندارن اما خیلی یوتیوب نگاه میکنن و یعنی یوتیوب اصلی ترین سوشال مدیا پلتفرمشونه و اصلا هیچ ربطی هم به اینستاگرام نداره. اما برای کسی که داره مثلا یوتیوبشو از صفر شروع میکنه، خب بیشتر روی دنبال کننده خودش اول حساب میکنه که مثلا ساپورتش کنن و ویدیوهاشو ببینن یا هر چیزی. ولی خب برای من میگم یعنی تو خود اینستاگرام اصلا این اتفاق نیفتاد از یه زمانی به بعد، چه برسه به یوتیوب. یعنی مثلا من اصلا خیلی عجیب بود، مثلا بعضی اوقات مثلا استوری میذاشتم که حالا مثلا چه استوری عادی چه مثلا حالا لینک ویدیو یوتیوب میذاشتم، مثلا برمیگشتم بعد 4-5 ساعت میدیدم که خدای این استوری 400 تا ویو خورد. من اینطوری میگم مگه میشه؟ اصلا هیچ اصلا هم ربطی به تایمش نداشت. یعنی من تایم‌های مختلف رو امتحان کردم، روش‌های مختلف رو امتحان کردم، روزهای مختلف رو امتحان کردم، همه چی، ولی اصلا کاملا به صورت بگیر نگیر این اتفاق داشت میافتاد و من نمیدونم چرا. این بودش که مثلا حالا این مقدار ویو رو مقایسه کن در مقایسه با چه میدونم 7-8 هزار تا ویو که مثلا یه چیز نرمالی بود برام. این بودش که خب خیلی چیز شدم، خیلی دلسرد شدم و منم هیچ وقت آدمی نبودم که بخوام حالا فالوور فیک بگیرم یا چه میدونم کار خاصی بکنم و اینا، چون که معتقدم تو سوشال مدیا اگه یکی واقعا از خودت خوشش بیاد تو رو دنبال میکنه و میمونه، وگرنه که تو اگه بخوای فشار بیاری بقیه چیز کنن، بخوان تو رو زورکی دنبال بکنن، خب خیلی فایده نداره و نتیجه نمیده. برای همون مثلا میدونم خیلی روش‌های مختلف هستن، یه عده دیدم حتی به صورت‌های مختلف پستاشون رو بوست میکنن، خیلی کارها هست، خلاصه خیلی کارها هست که میشه انجام داد، ولی من هیچ کدوم از اینا رو انجام ندادم چون که دوست داشتم که به صورت خیلی ارگانیک و نچرال این اتفاق برای پیجم بیفته که واقعا داشت میافتاد، یعنی واقعا خیلی خوب بودش. ولی نمیدونم چجوری مثلا ریلزا یهو مثلا از به صورت اوریج فرض کن مثلا 60-70 کی ویو یا 100 کی ویو 6000 کی ویو هم من داشتم. باورتون میشه؟ حالا خیلی هاش مثلا ممکنه به خاطر موزیکش باشه که رو اونم خیلی کار کردم، مثلا سری موزیکای خاص میذارم یا سعی میکنم اوریجینال آدیو باشه و این داستانا، ولی بازم نمیشه اونجوری و بر نمیگرده پیج و منو خیلی دل سرد کرده حقیقتا. و نمیدونم چی کار میشه کرد که این برگرده. ولی یه چیز دیگه هم که حقیقتا یکم ازش دلگیرم اینه که یه چیزی هست که خیلی اخیراً میبینمش تو خود اینستاگرام، میگه که یکی نوشته بودش که همه اینفلوئنسرها رو دوست دارن تا زمانی که ببینن یکی از آشناهاشونه. یعنی میخواست بگه که مثلا اگه یه آدم غریبه اینفلوئنسر بشه یا بخواد کانتنت درست کنه و کانتنت کریئتور بشه، همه ساپورتش میکنن، ولی وقتی که مثلا ببینن یه کسی که آشنا و اینا مثلا نمیکنن این کار، که من خیلی با این موافقم. یعنی واقعا برای من حداقل همین بودش. یعنی ساپورتی که از اطرافیانم و اینا انتظار داشتم ابداً این اتفاق نیفتاد. یعنی یه عده اصلا انگار که این اتفاق افتاده، یعنی کسایی بودن خیلی نزدیک بهم که اصلا به رو خودشون هم نیاوردن که من این کار شروع کردم و اینا. و حالا من هیچ انتظاری از کسی نداشتم واقعا که حالا مثلا بخواد بیاد چیزی به من بگه به صورت اسپسیفیک راجع به این داستان، ولی اینکه دیگه کامل به رو خودت نیاری وقتی که یه آدم نزدیکم به من هستی یا اصلا ساپورتی نکنی یا حتی مثلا دیگه چه میدونم فرض کن توی آدمی هستی که خیلی جا کامنت میذاری یا لایک میکنی یا شیر میکنی یا هر چیزی و
یه آدم نزدیک به فرض کن به من هستی، ولی وقتی من این کارو میکنم اصلا پیدات نیست، نه استوری ریپلای میکنی نه هیچی. خوب شد بیسم. خب این خیلی عجیبه و خیلی آدمو ناراحت میکنه واقعا. خب چرا اینطوریه که مثلا یه آدم غریبه اگه بخواد کانتنت کریئتور باشه تو ساپورتش میکنی، ولی یکی از دوستات، یکی از آشناهات یا هر کسی رو ساپورت نمیکنی؟ به نظر من این خیلی داستان مهمیه، به خاطر اینکه آدم واقعا حس میکنه که خب مثلا فرض کن من پیجم پرایوت که بود، خیلی با حالا چه دوست چه فامیل چه هر کسی که داشتم تو فالوورام خیلی اینتراکشن داشتم، چه حالا رو پستای هر چیزی، ولی بعدش واقعا اصلا پوف، یعنی پوف، یعنی همه رفتن و من طوریم که اکثر کسایی که اصلا فکرشم نمی‌کردم مثل روح شدن دیگه قشنگ الان تو پیج من. و خیلی این قضیه هم چیزی بود که تو ذهنم بود و ناراحتم میکرد واقعا. اینطوری بودم که خب چرا مثلا تو نباید خوشحال باشی برای من، یا مثلا بخوای منو ساپورت بکنی یا هر چیزی. یعنی اصلا نمیدونم که دلیلش چیه، ولی یه چیزیه که برای من خیلی بولد بود و من خیلی متوجه این قضیه بودم و اینطوری بودم که خب آخه چرا واقعا. حالا از همه اینا بگذریم، خیلی توی سوشال مدیا مخصوصا خیلی مهمه که آدم کانسیستنت بمونه، هر اتفاقی که میفته ادامه بده و این داستانا. منم این کارو خواهم کرد، ولی یه سری چیزا واقعا، حالا من که خیلی تجربه ندارم واقعا توی این داستانا، ولی تو همین مدت کم خیلی چیزا رو متوجه شدم واقعا و خیلی میگن بیتر سویت دیگه، یعنی خیلی حقایق تلخی بود، ولی بهتر بود که آدم اینا رو متوجه بشه و ببینه که مثلا حالا آدمای مختلف تو موقعیت‌های مختلف زندگی چجوری مثلا میان تو رو ساپورت میکنن. جا داره بگم که یه عده از دوستام واقعا منو ساپورت کردن، یعنی اصلا هم با هم راجبش حرف میزدن، هم رو پستا خیلی کمکم میکردن، یعنی اینگیجمنت داشتن، هم همه چی. و من واقعا خیلی ممنونم از اون چند تا دوست که حالا خیلی هم زیاد نیستن البته، ولی اون چند تا دوستم که خودشون میدونن کیان، اونا رو خیلی واقعا ممنونم. ولی کسای دیگر رو که میگم با من خیلی رابطه نزدیکی داشتن و هنوزم دارن، یعنی من رابطه‌های شخصی رو به خاطر این کار قطعا عوض نمی‌کنم، ولی خب تو ذهنم میمونه که این اتفاق افتاد و من مثلا از فلان شخص X یا Y واقعا هیچ ساپورتی ندیدم. ولی نمیدونم، یه داستان دیگه هم اینه که من خیلی از بالاخره آدینسم ایرانن و کانتنت درست کردن از این ور برای ایران واقعا کار سختیه، به خاطر حالا هم فیلترینگ، هم فیلتر شکن، هم بالاخره آدیو، هر چیزی اینا خودش خیلی میتونه جلوی کانتنت خوبو گرفتن و بگیره. من ایران که بودم وقتی رفتم اونجا متوجه شدم اصلا که خیلی از چیزام، یعنی خیلی که چه عرض کنم 90% پستایی که گذاشته بودم مثلا تو ایران صدا نداشته. حالا بماند که پیش که نگفته بود، حالا من فکر می‌کردم که هر از گاهی مثلا بعضیاش صرفا این اتفاق میفته و صداش اویلیبل نیست تو ایران. اینم به خاطر حالا داستان فیلتر شکن و اینایی که اینو میدونن. و خب یعنی میگم هیچ کی به من نمیگفت بابا این پست تو صدا نداره، در صورتی که بعضی از پستایی که گذاشته بودم، مثلا یه پست گذاشتم برای یکی از آهنگای سینا سایی و داشتم من فقط راجع به اون آهنگه حرف میزدم و آهنگه رو روی پست پلی کرده بودم و این پست بدون اون آهنگه خیلی بی‌معنی بود دیگه. ولی بازم حتی روی مثلا آهنگش پلی نشده بود که خب خیلی دیگه داستان میشه. ولی کلا این داستان هستش و اصلا هم آسون نیست، یعنی کلا فرض کن در حالت عادی منیج کردن همه اینا با هم دیگه اصلا کار آسونی نیست. من خیلی فکر میکنم، خیلی لیستم آپدیت میکنم برای آیدیایی که دارم و اینا، ولی جدا از تایمشو پیدا نکردن این داستانی که حالا با اینستا دارم و با فالوور و اینا دارم خیلی آدمو دل سرد میکنه واقعا. ولی حالا من که ادامه میدم و این داستانا، ولی خب یعنی دیگه خواستم حالا یک بچه درددلی کرده باشم و هم دلیل کمکاریمو تو یوتیوب بگم، هم این که کلا یک کمی استراگل دارم میکنم با اینستا و یک کمی دل سرد شدم. ولی خب
قطعا که ادامهشون میدم. ولی حالا speaking of ایران، میخواستم این کمی راجع به ایران که رفتم بگم که مثلا من ایران که رفتم واقعا، اول که اینو بهتون بگم، هر کسی که خارج از ایرانه، حالا نمیگم هر کسی واقعا چون میشناسم کسایی که اینطوری نیستن، خودمو میگم مثلا من که ایران زندگی نمیکنم واقعا هر لحظه از زندگیمو به ایران فکر میکنم. یعنی مثلا اگه میرم یه جای بیرون میگم وای مثلا اگه ایران بودم الان با این آدم میرفتم یا این کارو میکردم یا اونجا میرفتم یا اینجا میرفتم. یعنی خواه و ناخواه یه پارت خیلی بزرگی از مغز آدمی که مهاجر هست و ایران تشکیل میده. حالا همه این داستانهای مشکلات اقتصادی یا همه مشکلات بی‌نهایتی که مردم توی ایران دارن رو بذاری کنار، خود ایران دیگه خونه منه فرض کن، یا هر کسی که مهاجرت کرده از ایران، و اصلا به این سادگی نمیشه گذاشتش کنار. خیلیا میتونن به خاطر صرفا اکسپریانس هایی که تو ایران داشتن یا بالاخره سن متفاوتی که از ایران اومدن بیرون، ولی برای من اصلا اینطوری نیست. اما با تمام این تفاصیل هر باری که میام ایران که واقعا دارم بال در میارم هر موقع که دارم میام ایران، ولی بعد از مثلا 2 هفته و اینا واقعا اذیتم دیگه، واقعا اذیتم. یعنی از وضعیت چه کارهای اداری بگیر، چه یعنی فرض کن کوچکترین چیزایی که میتونه تو زندگی روزمره آدم تاثیر بذاره، مثلا آدم به چشمش میاد به خاطر که مثلا میگه خدایا مثلا یه چیزی که دیگه برات خیلی عادی شده اینجا و میری ایران میبینی وای اون این یه چیز خیلی بیسیک عادی تو زندگی تو ایران وجود نداره، خیلی اذیتت میکنه. بله ببخشید لایتم خاموش شد، من شارژرشو بیارم. داشتم میگفتم چیزای خیلی بیسیکی که مثلا تو دیگه اینجا برات عادی شده رو یا میبینی تو ایران نیست و اینا، خیلی آدم غمگین میشه، واقعا دیپلی غمگین میشه و واقعا ناراحت میشه که چه بلایی داره سر مردم ایران میاد و اینکه اصلا بقیه دارن چه جوری زندگی میکنن، کسایی که توی مثلا هر کشور دیگه هستن، ایرانی نه، پس اون کسایی که خارج از ایران یعنی ایرانی نیستن، خارجی ها و مردم ایران دارن واقعا با چیا دست و پنجه نرم میکنن، خیلی آدمو ناراحت میکنه، حداقل منو واقعا ناراحت میکنه. ولی این سری که رفتم که خب اولین بار بعد از اون داستان جنگ بود، خیلی حال و هواش برام عجیب بود. ببین همه چی مثل قبل بودش، یعنی اوکی بود، مردم بیرونشون میرفتن، لباسشون رو میپوشیدن، مهمونیشون رو میرفتن، کافشون رو میرفتن، ولی در این حالی که این کارا رو میکردن اصلا یه حالی داشتن همه و خیلی به نظر من اندوه داشتن که خیلی چیز بودش، خیلی سخت بود اینو دیدن و اینا و اصلا جور شده بود که من دیگه واقعا بیقرار شده بودم. یعنی به همین گفتم که من واقعا دیگه دوست دارم برگردم، یعنی خیلی ناراحتم از این وضعیت و از اینکه هیچ کاری هم از دست حالا من نوعی بر نمیاد. ولی اینکه فرض کن تو همه تایمایی که اینوری و داری به ایران فکر میکنی و به اینکه مثلا تو ایران چه اتفاقی داره میفته، یا کاش که میتونستم ایران باشم، کاش که میتونستم پیش خانواده‌ام باشم، پیش دوستان باشم و اینا، ولی وقتی میری هم نمیتونی از اون لحظاتت استفاده بکنی، خیلی به نظرم رو آدم تاثیر میذاره. نمیدونم، ببین تو هر جای دنیام که بری، هر مقداری از دوست و اینام پیدا بکنی، هیچ حسی به نظر من مثل حسی که آدم از خانوادهش میگیره. حالا خانواده پدر و مادرم، یعنی نه تنها پدر و مادر بلکه مثلا عمو و عمه و کازین و اینا، واقعا حسش متفاوته. یعنی به نظر من آدم هیچ جا و توی ستینگ دیگه ای حس نمی‌کنی که مثلا تو رو به خاطر خودت دوست دارن، نه به خاطر هیچ منفعتی که قراره برشون داشته باشی، نه قراره چیزی بهشون اضافه کنی. چی میگم؟ یعنی تو رو صرفا به خاطر خودت دوست دارن و این خب خودش خیلی چیزه، یعنی یه باری رو اصلا رو دوش آدم برمیداره تو زندگی و توی بالاخره خوشگذرونی‌ها که واقعا قابل مقایسه با هیچ چی نیست. به خاطر اینکه متاسفانه از یه تایمی به بعد توی خارج از کشور، حداقل کانادا که اینطوریه، واقعا هر کسی دنبال منفعتشه و خیلی روابطا به نظر من سطحی شده و
اصلا اون کیفیتی که باید رو بهت نمیده. برای همون تو همیشه فکر میکنی که اصلا فولفیل نشدی و اصلا حس نمیکنی که از روابط انسانی که داری اون مقداری که باید لذت رو میبری. اون به کنارش اینکه خانواده تو هم نداری که اون حسی که باید رو حداقل از خانواده بگیری. برای همونه که من واقعا همیشه، یعنی هر فرصتی که داشتم و رفتم ایران، ولی بعد از آخرین باری که رفتم به خاطر خیلی دلایل که حالا بعضیاشم الان گفتم حس میکنم دیگه تحملشو ندارم که برم ایران. به خاطر اینکه حالا شاید هم برم، اینجوری نیست که مثلا بگم دیگه نمیخوام برم ایران، ولی حداقل دیگه برنامه‌شو فعلا ندارم، مگر اینکه حالا چیز دیگه ای بخواد پیش بیاد که من برم. به خاطر اینکه جدا از همین اونایی که گفتم، اون لحظه‌ای که پاتو میذاری تو فرودگاه داری برمیگردی، اصلا انگاری که همه یهو پاک میشن، دوباره خودتی و خودت. مثلا داشتم نگاه امیر میکردم تو فرودگاه، داشتم گفتم که دوباره مثلا تموم شد، یعنی همه حسای خوب تموم شد. و من یه مشکلی که دارم اینه که وقتی تو ایرانم همش دارم سعی میکنم که این حسا رو یادم بمونه، که مثلا هر موقع نیاز داشتم از لحاظ روحی بتونم این حسا رو برای خودم یادآوری کنم. برای همون انقدر دارم سعی میکنم فوکس کنم رو آدما، رو حسا و اینا، که دیگه اونم انگاری میشه یه کار برام، انگار دارم سعی میکنم که سری چیزا رو یادم بمونه. برای همون خیلی تجربه عجیبی داشتم این سری حقیقتا. و ای وای پشت بگم چیز کردم، ولی در کل خوب بودش. خب من بخاطر عروسی که از دوستامم رفته بودم ایران که خیلی هم خوش گذشت بهم و خیلی خوشحالم که رفتم. ولی یعنی میخوام بگم یه سری چیزا هست که اصلا آدم باورش نمیشه، یا مثلا میگه که اصلا چرا این هست، چرا من دارم اینو حس میکنم، یا اصلا یه سری این داستانا. خلاصه اینجوری بود برای من دیگه، یه کمی همون، یعنی بیتر سویت واقعا بهترین چیزیه که میشه براش نام برد. وای رفت تو چشم. در صورتش دیگه این یک کچاپ کوچولو بود، یک کمی درد و دل بود راجع به چیزایی که اخیراً کلاً خیلی دارم بهش فکر میکنم و خیلی دوست داشتم که بیام اینو شیر بکنم، به خاطر که من پلانم برای این چنل یوتیوب یه چیز کاملا دلی بود و واقعا دلم میخواست که بیام و راجع به این چیزا مثلا صحبت کنم، مخصوصا چیزایی که راجع به پیج گفتم، چیزایی که خب خیلی مستقیم با شمایی که دارین ویدیو رو میبینین و کلا فالوورها و دنبال کننده آدم خب مستقیما به اونا ربط داره دیگه، و اینستاگرام که خیلی خره واقعا. ولی بالاخره دوست داشتم که اینا رو شیر بکنم، داستان ایران رو شیر بکنم و توضیح بدم راجع به کمکاری یوتیوب و اینا. و گفتم الان دیگه بهترین فرصته که بشینم و سر دل آسوده با شما صحبت کنم راجع به این، و اینکه بگم که من هستم، کمم نیستم، هم خوب هستم، ولی متاسفانه خیلی چالنجینگ شده این داستان اینستاگرام. و وقتی مثلا فرض کن حسابی زمان میذاری یا مثلا استوری میذاری یا هر چیزی و بعد میبینی که یا کانتنتی میگیری، ویدیویی میگیری و بعد میبینی اصلا اون بازخوردی که میخواستی رو نداره و اصلا دیده نمیشه و اینا و تو نمیدونی چرا و چی عوض شده و اینا، خیلی دل سرد میشه، واقعا حس بدیه. ولی که حالا ما ادامه میدیم، اصلا بحث در اون نیست و من هیچ وقت حاضر نیستم بیام هیچی تو خودم عوض کنم صرفا به خاطر اینکه دیده بشم، به خاطر اینکه خیلی ها مثلا ممکنه خیلی کانتنت ها رو بذارن، خیلی حرفا رو بزنن یا خیلی ویدیوها رو بزنن چون میدونن اون ویدیو دیده میشه، ولی من واقعا اینجوری نیستم. مثلا تو شخصیتم اینطوری نیست که یه کاریو کنم صرفا برای اینکه یه اتفاق دیگه بیفته. من دوست دارم همینجوری که هستم اگه کسی خوشش میاد منو دنبال بکنه و توی کانتنت گذاشتنم هم همینطوریم. یعنی اگه یه چیزی فکر کنم که خوبه و اون چیزی که من دوست دارم از من نشون داده بشه، یعنی اون شخصیت واقعی من توش نشون داده میشه، اونو میذارم. این داستانی که تو اگه مثلا میری توی اینستاگرام یکی 4 تا اسکرول بکنی هولوشی دستت بیاد این آدم چه جور آدمیه. این چیزیه که من خیلی
تو ذهنم دارم. یعنی من مثلا دوست ندارم مثلا یه بعدی باشم یا یه چیزی رو نشون بدم که خودم نیستم. اینم یه داستان دیگه که متاسفانه آدم توی سوشال مدیا باش دست و پنجه نرم میکنه. خلاصه که همین دیگه، منم آماده شدم. موهام بعد از کلی وقت صاف کردم. یعنی معمولا براشینگ، یعنی خودم چیزش میکنم یا حالا فرش میکنم یا یه مثلا براشینگی چیزی، ولی تقریبا صافه و خیلی بلند شده و خیلی مفتخرم به این داستان. همین دیگه، من برم حاضرشم و برم بیرون و ایشالله که شما رو توی ویدیوهای بعدی ببینم. تا درود دیگر، بدرود.